شما از اون دسته آدمایین که وقتی تو سالهای خوب زندگیتون هستین میدونین که هستین، یا جزو اونایی هستین که منتظر سالهای خوب میشینن و آخرشان سرطان میگیرن و میفهمن که سالهای خوب قبلا گذشته. آدم یه حسی داره، شاید شما بعضی وقتا تجربهش کرده باشید، احساسی که انگار زندگی داره از بین انگشتای شما میریزه و میره، انگار آینده‌ای که منتظرشی گذشته، انگار مال سالهای قبل.